So today we're talking about Abraham, who is a really important person from the past. خب امروز بحث ما در مورد ابراهیم یکی از مهمترین افراد در گذشته هست. So Abraham is the big example of a man who showed faith. ابراهیم در واقع یکی از مهمترین مثالهای افرادی است که ایمانش را به ما نشون داده است. And as a result of that, he received promises from God. و در نتیجه اون نشان دادن اعمالش در واقع به عنوان پیامبر از سمت خداوند انتخاب شد. And those promises are still important to us now. و اون وعده هنوز برای ما بسیار بسیار مهم هستند. So let's start off by thinking who Abraham was. خب در ابتدا بررسی میکنیم که ابراهیم چه شخصی است. And the first thing about Abraham was that he lived a very long time ago. و اون چیزی که مهم هست ابراهیم مدت‌ها پیش زندگی میکرده. He lived about 2000 years before Jesus was born. و در واقع 2000 سال قبل از میلاد مسیح ابراهیم زندگی میکرده. So he lived as long before Jesus as Jesus is before us. و این نشون میده که اون خیلی خیلی قدیمی تر از اون چیزی که ما فکر میکنیم قبل از میلاد مسیح زندگی میکرده. And he was born, there we go, that's a time chart that shows it. So there's us. و همونطور که میبینیم یک در واقع بازه زمانبندی اینجا هست که این مسئله رو کاملا برای ما نشون میده. We're at this end. The birth of Jesus is in the middle. تولد عیسی در وسط ماجرا قرار گرفته. And Abraham is the same sort of time before Jesus that we are after him. و دقیقاً تولد ابراهیم در 2000 سال پیش قبل از این مسئله وجود داره. And we can notice that the King David comes about halfway between Abraham and Jesus. و همانطور که می‌بینیم پادشاه ما داوود همچنین در میانه تولد مسیح و تولد ابراهیم 1000 سال قبل از میلاد به دنیا آمدن. Well, there we go. So that Abraham is born in Iraq. خب ابراهیم در عراق به دنیا آمد. And it's he lived in a town called Ur. و در شهری به نام اور زندگی می‌کرد. And for some reason he left Ur, he and his family, his father's family, and many other members of his family, cousins and things like that, left Ur, and they traveled up to a place called Haran, which is in Syria now. و بعداً خودش و خانواده‌اش در واقع مهاجرت می‌کنند و به محلی به نام هرا که در سوریه امروز قرار گرفته حرکت می‌کنند. And at some time, it might be before he left Ur, or it might have been on the journey, Abraham received some promises from God. و حالا دقیق در حین مهاجرت بوده، در میانای راه بوده، یا زمانی که به شهر اور میرسن ابراهیم وعده های را از سمت خداوند دریافت میکنه. But he was told that in order to receive those promises, he had to leave his family and he had to travel on to another land that God would show him. و خداوند میفرماید که به خاطر اینکه این وعده ها رو من بتونم به تو بگم و این وعده ها رو دریافت کنی، تو باید خانوادت رو ترک کنی و به مکانی بری که من به تو میگم. And that land was known as Canaan. و اون منطقه‌ای که به ابراهیم گفته شد نامیده می شود کینان. And here we are, that's Canaan. It's the areas now called Palestine and Israel. و کینان در منطقه قرار گرفته که امروزه به نام فلسطین و اسرائیل نامیده می شود. And that's where Abraham lived for the rest of his life.
و این دقیقاً کینان دقیقاً همون جای هست که ابراهیم بقیه زندگیش را اونجا میگذرونه. And he lived in a tent and he traveled up and down the land. و ابراهیم در منطقه کنعان در چادرهای زندگی میکرده و مدام در همون منطقه در حال جابجایی و رفت و آمد بوده. But we know that sometimes he traveled as far as Egypt, and at other times he traveled a long way to the north. و میدونیم که بعضی وقتا هم به سمت شمال و بعضی وقتا هم به سمت در واقع مصر حرکت میکرده. Now, Abraham had a wife who was called Sarai at that time. تو زمانها ابراهیم همسری داشته که سارا اسم همسرشون بوده. Yes, let's just call it Sarai then, and God changed her name to Sarah later on. در ابتدا در واقع اسم اولشون سارای بوده که اون صدای آخرش کشیده هست، اما بعداً به فرمان خدا تبدیل به سارا یا همون سارا اسمشون عوض میشه. And when they left the rest of the family, they were both very old. و زمانی که اونها خانوادهشون رو ترک میکنن هر دو بسیار سن بالایی داشتن و پیر شده بودن. So Abraham was more than 70 years old, but they had no children. و ابراهیم اون موقع حدود 70 سالش بود که به هیچ فرزندی هم نداشتن. And Abraham seems to have been worried about that. He had no children, and he was too old, and so was his wife, to have any more children. و ابراهیم نسبت به این مسئله بسیار دلنگران بود به خاطر اینکه سن بالایی داشت و هنوز هیچ فرزندی نداشته. Anyway, let's look at the promises that God gave to Abraham. خب بریم به بررسی وعده هایی که خداوند به ابراهیم میده بپردازیم. And there are several groups of these promises. We'll look at the first group, and it's in Genesis chapter 12. بیشتر وعده های خداوند به ابراهیم در بخش پیدایش هست، همون بخش اول کتاب مقدس، و بیشتر وعده ها توی این قسمت قرار گرفته. در ابتدا به بخش 12 میپردازیم. Right. So these are promises that God gave to Abraham before he had left his father's family. و این تمام وعده‌ای هست که خداوند به ابراهیم میده قبل از اینکه خانواده‌اش و پدرش رو و خانواده پدرش رو ترک کنه. So let's look at that. That's Genesis chapter 12, and we're going to read verses 1 to 3. خب پیدایش بخش 12 صفحه 23 1 تا 3 رو دوستان با هم میخونیم. خداوند به ابراهیم گفته بود از سرزمین خیش و از نزد خیشان خود و از خانه پدریت برون بیا و به سرزمینی که به تو نشان آورد و تو را برکت و به سرزمینی که به تو نشان خواهم داد برو. از تو قومی بزرگ پدید خواهد آورد و تو را برکت خواهم داد. نام تو را بزرگ خواهم ساخت و تو برکت خواهی بود. That's it. Yeah, thanks. So Abraham has received a promise, first of all, that he'll become a great nation. اولین وعده که به ابراهیم داده می شود این هست که اون یک قوم بزرگ به یک قوم بزرگ تبدیل میشه. And that means that he is going to have children. و این بدین معنا است که اون قطعاً یک فرزند خواهد داشت. So he has to have at least one child. That child will have more children, and so on. And gradually, the number of descendants of Abraham will increase until they become a great nation. و اون حداقل یک فرزند خواهد داشت که قطعاً فرزندش فرزندانی خواهد داشت و اولاد فرزندانش باعث بزرگ شدن اون قوم بزرگ می شود. Second promise
is that God is going to give a blessing to Abraham. دومین وعده خداوند این هست که ابراهیم به او برکت خواهد داد. And Abraham prospered in the land of Canaan, but there's a blessing that's still to come. و این در واقع بزرگترین نعمتی است که خداوند به ابراهیم خواهد داد و این اتفاق براش افتاد. And he also says that Abraham is going to have a great name. و همچنین این مسئله ذکر شد به ابراهیم، یعنی یکی از وعده‌های دیگه اون بود که اون یک اسم بزرگ خواهد داشت. And what he means by that is that everyone is going to hear of Abraham. و این بدین معنا بود که همه کس به ابراهیم گوش خواهند داد. And you can see that's happened because here we are talking about Abraham. و این به خاطر و این اتفاق افتاد که در واقع همه به ابراهیم گوش دادن. And most people have heard of Abraham. We don't know the name of very many other people that lived 4,000 years ago. و خیلی از افراد بودن که به ابراهیم گوش دادن و ما خب اسم بسیاری از این افراد رو که سالها پیش 4,000 سال پیش زندگی می‌کردن نداریم. And most of the ones we do know are Abraham's family. و تنها چیزی که می‌دونیم اونها خانواده ابراهیم بودند. It tells us, by the way, in verse 4 that Abraham was 75 years old when he left Haran and traveled to Canaan. اما این توی بخش 4 متوجه میشیم که ابراهیم 75 سال داشته زمانی که بخش حران رو ترک میکنه. Now Sarah's about 10 years younger than Abraham, but even so that means she'd be 65, she'd be too old to have children. و همسر سارا در واقع 10 سال جوانتر از ابراهیم بوده که میشه 65 سالش. And the other promise is that all the families in the world will be blessed in Abraham. و وعده بعدی که به ابراهیم داده میشه اینه که همه افراد دیگه از سر تا سر بخش‌های دیگه از جوامع دیگه به سمت ابراهیم حرکت میکنن و از برکت ابراهیم بهره مند میشن. So again what he's saying is that some descendant of Abraham will bring a blessing to the whole world. و این وعده نشون میده که بعضی از اولاد ابراهیم در آینده باعث برکت و آوردن برکت به سرتاسر دنیا میشن. Although in addition the promises that Abraham received are promises that extend to other people as well. So many people will be blessed by Abraham's promises. و همونطور که دیده شد بسیاری از افراد به خاطر وعده‌های ابراهیم مورد برکت قرار گرفتن و صاحب مال و ثروت شدن. Now Abraham was supposed to have left his family. That's what God told him to do. اما در کل اون چیزی که گفته میشه اینه که ابراهیم فرض بر این بود و کاری که باید انجام میداد اینه که خانواده‌اش رو ترک میکرد. But to start off with, there was one member of his family who came with him who was called Lot. اما یکی از اعضای خانواده‌اش که باهاش میاد به اسم لات اون رو ابراهیم رو همراهی میکنه در واقع. But after they reach Canaan, Lot and Abraham separate, and Abraham is now completely separate from the rest of his family. اما وقتی که به اون منطقه مورد نظر که خداوند بهشون گفته بود میرسن، دیگه لوط ابراهیم رو ترک میکنه و ابراهیم به صورت مجزا و تنها زندگی میکنه. And God then gives another group of promises to Abraham. و بعد در ابتدا خداوند مجموعه دیگه از وعده ها رو به ابراهیم میده. And these are in Genesis chapter 13. خب و این وعده ها در پیدایش چپتر 13 هست دوستان. باب 13. Yeah. باب 13. And we can read verses 14 to 17, please. خب بچه ها آیه 14 تا 17 رو میخونیم. صفحه 24 دوستان، پایین صفحه 24.
پس از آن که لوط از ابراهیم جدا شد، خداوند به ابراهیم گفت اکنون تو چشمان خیش را برافراز و از جایی که هستی به سوی شمال و جنوب و شرق و غرب بنگر، زیرا سراسر این سرزمین را که میبینی تا ابد به تو و نسل تو خواهیم بخشید. نسل تو را همچون غبار زمین میگردانیم، چنان که اگر کسی بتواند غبار زمین را بشمارد، نسل تو را نیز میتوان شمرد. برخیز و در طول و عرض زمین بگرد، زیرا آن را به تو خواهیم داد. پس ابراهیم خیمه خود را نقل کرد و رفته نزدیک بلوط مرمری در هبرون ساکن شد و در آنجا مذبحی برای خود بنا کرد. Thank you. So again, a bit more of the promises, and this time he's promising that Abraham will receive the land that he's been walking around in. خب وعده‌های بیشتری به ابراهیم داده میشه و یکی از وعده‌ها این بوده که در واقع در جاهای مختلفی حرکت کنه و جابجا بشه. And it says directly that this land will be given to Abraham. و این به قطعیت به ابراهیم گفته میشه که این سرزمین به او داده خواهد شد. And it also says that the land will be given to Abraham's descendants as well. و همچنین این سرزمین به اولاد اون و فرزندان اون خواهد رسید. And it says that it won't just have it for their lifetime, they will have it forever. و اونها این سرزمین کنعان رو تا ابد برای همیشه خواهند داشت. And he also says that Abraham will have a huge number of descendants, as many as there are pieces of dust in the world. و وعده دیگه که به ابراهیم داده میشه این هست که اولاد اون و تعداد اولاد اون مثل شنهای روی زمین خواهد بود، که این در واقع شمردن شنها به خاطر زیاد بودنش خیلی سخت و غیر ممکنه. پس تعداد اولاد ابراهیم بسیار بسیار زیاد خواهد بود. So let's think what happens to Abraham. Well, the promise requires that Abraham has a son. Doctor, please repeat again. The promise that Abraham has says he has to have children, and particularly a son. و بر اساس وعده‌ای که به ابراهیم داده شده بود که اون یک فرزند خواهد داشت، به ویژه یک فرزند پسر. But Abraham and Sarah are very old and they've got no children. و از اونجایی که ابراهیم و همسرش بسیار پیر بودن و فرزندی نداشتن، خیلی نگران بودن. So what happens first of all is that Sarai gives her maid, her servant, to Abraham, and they have a child who's called Ishmael. و بر اساس اون چیزی که میدونیم در واقع به سارا یک نفر میاد به سارا کمک میکنه و در کنار اون یک فرزندی به اسم اسماعیل بهشون داده میشه. And you can calculate that Abraham must have been 86 years old when Ishmael was born. و همونطور که تخمین زده میشه زمانی که اسماعیل به دنیا میاد ابراهیم تقریبا 85-86 سال داشت. Anyway, time goes on, Ishmael grows up and becomes a young man. و همونطور که ابراهیم پیرتر میشه اسماعیل یک مرد جوان میشه. And then in Genesis chapter 17, an angel visits Abraham. بخش پیدایش باب 17 یک فرشته میاد و ابراهیم رو ملاقات میکنه. So let's look in Genesis chapter 17 and verses 15 and 16. خب دوستان، پیدایش باب 17 صفحه 27 بخش 15 تا 16 رو با هم میخونیم.
و نیز خدا به ابراهیم فرمود و اما همسرت سارا، دیگر نام او را سارا میخواند بلکه نام دوباره میخونم. و نیز خدا به ابراهیم فرمود و اما همسرت سارای، دیگر نام او را سارای مخوان بلکه نام او سرا خواهد بود. من او را برکت خواهم داد و نیز پسری از او به تو خواهم بخشید. من او را برکت خواهم داد و از او قومها به وجود خواهم آورد. پادشاهان قومها از او پدید خواهند آمد. Right. So the promise is that Abraham and Sarah are going to have a son. و بر اساس این وعده ابراهیم و سارا یک فرزند پسر خواهند داشت. Well, Abraham finds it difficult to believe this because he's so old. از اونجایی که ابراهیم بسیار پیر بود این وعده رو خیلی باور نمی‌کرد، براش باورپذیر نبود چون خیلی سن بالایی داشت. So if you could read verses 17 and 18, please. صفحه 28 دوستان 17 و 18 رو با هم میخونیم. ابراهیم به روی در افتاد و خندید و در دل خود گفت آیا مرد 100 ساله را پسری زاده شود؟ آیا سارا در 90 سالگی بزاید؟ و ابراهیم به خدا گفت کاش که اسماعیل در حضور تو زندگی کند. So Abraham laughs so much that he falls over. و ابراهیم خیلی خندید که در واقع روی زمین افتاد از خنده زیاد. Now, in Hebrew, the word for he laughed is hazak. و در عبریان در واقع کلمه خنده حزک نامیده می شود، گفته شده. Yeah, and if you change it slightly to make it he keeps on laughing, then it becomes yitzhak. Sorry. So if you say you change the verb slightly to mean not he laughed, but he keeps on laughing, then the word becomes yitzhak. و اگر کلمه رو تغییر بدیم از خندیدن به ادامه خنده دادن، اون کلمه زک به ایزک تبدیل میشه که به معنای خنده های پی در پی هست. And so the name of the child when he's born is called Yitzhak. و اسم فرزندشون وقتی که به دنیا میاد ایزک نامیده می شود. And well, this is the child that God has promised. و دقیقاً این همان فرزندی است که خداوند وعده‌اش را داده بود. And there we go. He is. Oh, not sure what happened then. So Abraham and Sarah have a son who is called Yitzhak, Isaac. و ابراهیم و سارا فرزندی داشتن که ایزک همون اسحاق نامیده میشه. And Isaac has two sons who are called Jacob and Esau. و اسحاق دو فرزند دیگر داشت به اسم یعقوب و عیسو. Ishmael is sent away and he goes out and he becomes a father of several Arab nations. و اسماعیل نیز به سمت دیگه حرکت کرد و اون پدر بسیاری از ملیت‌های عرب شد. Esau also he becomes the father of at least one Arab nation, and so does Lot. و اسحاق هم حداقل پدر یکی از ملیت‌های عرب شد و ملیت‌های دیگه‌ای که از اون شکل گرفتن. But Jacob has his name changed again by God, and he gets known as
Israel. و یعقوب به حکم خداوند اسمش تغییر پیدا کرد به اسرائیل. And the Israel has a lot of sons and at least one daughter. و اسرائیل پسران زیادی داشت و یک فرزند دختر. So he has 4 wives, and altogether he has 12 sons and some daughters. اون 4 همسر داشت، 12 فرزند پسر و تعدادی فرزند دختر. And each of the 12 sons are known as the children of Israel. و 12 فرزند اسرائیل به عنوان 12 قبیله یا فرزند اسرائیل نام برده میشه. And each of them becomes the start of a large group of people in their own right. و هر کدام از این فرزندان اسرائیل خودشون آغازگر یک قبیله و ملیتی در مکانهای خودشون شده. And several hundred years later, their descendants will be known as the 12 tribes of Israel, 12 families of Israel. و صدها سال بعد جوامعی که شکل گرفته بود به اسم 12 قبیله اسرائیل شناخته شده. Well, Abraham goes down into Egypt later on, and his descendants become a great nation, and they come out of Egypt and they settle in the land of Canaan. و بعد از اون طرف ابراهیم به سمت مصر حرکت میکنه و از اونجا همگی به سمت کنعان رهسپار میشن و حرکت میکنن. Anyway, let's go back again. Isaac grows up and becomes a young man. خب در واقع برگردیم به ماجرای اصلی. اسحاق بزرگ میشه و یک مرد جوان میشه. And at this point, Abraham hears from God again. و در این موقع بوده که خداوند فرمانهایی را از سمت ابراهیم فرمانهایی را از سمت خداوند میشنوه. And this now Abraham is about 120 years old, and Isaac is about 20 years old. تو اون زمان ابراهیم 120 ساله بوده و اسحاق 20 ساله. So let's look at what happens now. It's in Genesis chapter 22. خب بریم در باب پیدایش بخش 22 ببینیم چه اتفاقی میفته. So if we could read Genesis chapter 22 verses 1 and 2. Yep, for sure. باب 22 صفحه 33 عزیزان، صفحه 33. و اما ایامی چند پس از این وقایع خدا ابراهیم را آزموده، بدو فرمود ای ابراهیم. پاسخ داد لبیک. گفت پسرت را که یگانه پسر توست و او را دوست می‌داری، یعنی اسحاق را برگیر و به سرزمین موریا برو و او را در آنجا بر یکی از کوه‌هایی که به تو خواهم گفت چون قربانی تمام سوز تقدیم کن. So Abraham has been told that he is going to have to make a sacrifice of Isaac. پس به ابراهیم دستور داده شد که او برود و اسحاق را قربانی کند. He is going to have to kill Isaac. در واقع اون باید پسرش اسحاق را میکشت. And Abraham goes with Isaac, and they go to the hill that God has told him of. و ابراهیم همراه با اسحاق رفتن به مکانی که خداوند بهشون دستور داده بود. And that's a hill that's just outside Jerusalem. و این دقیقاً خارج از اسرائیل بود. Actually, it was outside Jerusalem. Now it's inside Jerusalem, and it's where they built the temple later on. اون زمان در واقع منطقه گفته شده خارج از حوزه اسرائیل بود، اما الان در حال حاضر بخشی از اسرائیل هست که یک معبد در اونجا ساخته شده. And well, Isaac allows himself to be tied up, ready to be sacrificed. و اسحاق
این اجازه رو داد که دست و پاش رو ببندن و آماده قربانی شدن شود. So if you could read verses 9 and 10. صفحه 34 باب 22 پیدایش بچه ها. چون به جایی که خدا به ابراهیم گفته بود رسیدن، او در آنجا مذبحی بنا کرد و هیزم بر آن چید و پسرش اسحاق را بسته او را بر مذبح روی هیزم گذاشت. Now, آنگاه say again. just a second. آنگاه دست دراز کرد و چاقو را گرفت تا پسر خود را ذبح کند. Right, thanks. Now, it seems that Isaac must have known something was going to happen. و این به نظر میرسه که اسحاق میدونسته که یک اتفاق قطعا خواهد افتاد. It might be just that he knew that God had promised that he himself would become the father of a great nation, and he wasn't born yet. اون میدونسته که ممکنه این اتفاق بیفته به خاطر که اون از این مسئله مطلع بوده که خداوند به اون وعده داده بوده که اون پدر قبیله های خیلی زیادی خواهد شد. But he allows himself to be tied up so that he could be sacrificed. اما این اجازه رو میده که دست و پای اون رو ببندند و آماده قربانی شدن شود. Yeah, if he hadn't trusted that something would happen, you would have seen a 20-year-old man running away and a very old man trying to catch up with him. و این کاملا مشخص و واضح است که اگر اون اعتماد به وعده خداوند نداشت، یک پسر 20 ساله قطعاً تلاش به فرار میکرد و از اون جا فرار میکرد و میدوید و میرفت. But there he is, tied up on the altar, and Abraham gets out the knife to kill him. اما اون کاملا بسته شده بود در اون مذبح و ابراهیم چاقویی را گرفت تا سر اون را ببرد. So then, could you read verse 11, please? اما فرشته خداوند از آسمان وی را ندا داد. Yeah, and verse 12. ابراهیم پاسخ داد لبیک. فرشته گفت دست بر پسر دراز مکن و کاری به او نداشته باش. اکنون میدانم که از خدا میترسی، زیرا پسرت آری یگانه پسرت را از من دریغ نداشتی. So Isaac is not killed and Abraham receives him back from the dead. و در واقع اسحاق کشته نشد و اون رو ابراهیم رو از مرگ برگردون و نجات. And what we have here is a kind of parable. و چیزی که اینجا دیده میشه در واقع یک موعظه هست، یک اتفاق خوب هست. So can you think of somebody who was sacrificed by his father but then came back from the dead? و این تصورش بسیار سخت است که فردی توسط پدرش میخواد قربانی بشه و از مرگ نجات پیدا میکنه. And the answer, of course, is Jesus. و در واقع این جواب ما مسیح هست. Jesus didn't avoid death. He allowed himself to be killed, and then God raised him back to life. و در واقع عیسی مسیح اجازه میدهد که قربانی شود و بعد به زندگی بازگردد. And it seems that Abraham must have had some kind of understanding of this. و این نشون میده که تا حد زیادی ابراهیم درکی از این مطلب داشته. And so Abraham almost sacrifices Isaac. He goes great faith in that, and he receives Isaac back from the dead. و این بنابراین نشون میده ابراهیم با اون اعتقاد استواری که داشته اسحاق رو از مرگ برمیگردونه. And as a result, he receives some more promises from God. و در نتیجه این مسئله وعده های بیشتری رو از سمت خداوند دریافت میکنه.
So if you could read verses 15 to 17, please. فرشته خداوند بار دوم ابراهیم را از آسمان ندا در داد و گفت خداوند می‌فرماید به ذات خودم سوگند از آنجا که این کار را کردی و پسرت را که یگانه پسر توست دریغ نداشتی به یقین تو را برکت خواهم داد و نسلت را همچون ستارگان آسمان و مانند شنهای کناره دریا کثیر خواهم ساخت. نسل تو در دروازه های دشمنشان را تصرف خواهند کرد. Thank you. Now, first of all, he repeats a promise that Abraham's already received. و دقیقاً دوباره وعده رو تکرار میکنه اون فرشته. He says, Abraham, the number of descendants you're going to have is so many that it will be like the number of stars in the sky or the number of grains of sand on the seashore. و دقیقاً به ابراهیم گفته می شود که نسل تو مانند ستارگان و شنها بسیار زیاد خواهند شد و تکثیر پیدا خواهند کرد اولاد تو. But then the promise changes slightly. و بعد یک کمی اون وعده تغییر میکنه. And it's not reflected in the Farsi translation, and half the English translations miss it as well. و این مسئله و این تغییره تو ترجمه فارسی که ما داریم دیده نمیشه و نمایان نشده در واقع دوستان. Because it stops talking about many descendants and starts talking about one descendant. و این به خاطر این بوده که در مورد تعداد دیسندنت ها گفته نشده و فقط یک سری اطلاعات داده شده. And it says, your descendant, one of them, will possess the gate of his enemies. به خاطر این بوده که گفته شده یکی از اولاد تو در واقع پرچمدار دشمنان ما میشه. So it's now talking about one particular descendant of Abraham. و اینجا در واقع درباره یک اولاد مشخص ابراهیم صحبت میشه. And then if you could you read verse 18 as well, please. و به واسطه نسل تو همه قوم‌های زمین برکت خواهند یافت زیرا به صدای من گوش گرفتی. So it's this one descendant that's going to bring a blessing on the whole world. اما همون فرزند میتونه برکت‌هایی رو برای کل دنیا به وجود بیاره. Let's look at Abraham's family tree again. So Abraham has by now, he's got one descendant, but later on it's going to become 12 families. خب پس ابراهیم اینجا یک اولاد داره که اولاد اون خودش به 12 قبیله بزرگ تبدیل میشه. And from one of these families in 1,000 years' time, we'll get David the king. و صدها بعد یکی از فرزندهای اونها داوود به دنیا میاد. And 1,000 years after that, there's another descendant of David, and that's Jesus. و هزاران سال بعد از نسل داوود عیسی مسیح به دنیا میاد. And I'm going to suggest to you that it's Jesus who is this one descendant of Abraham who will bring a blessing on the whole world. و دقیقاً ما این مسئله رو میتونیم به قطعیت بگیم که عیسی مسیح همان اولادی هست از ابراهیم که برکت بی‌نهایت رو برای کل دنیا به وجود آورده. Now, let's think why this is important. خب به نکات نهایی بپردازیم که بسیار مهم هستند. And the first reason it's important is that Abraham is the first example of a faithful man. در ابتدا متوجه میشیم که ابراهیم یک فرد بسیار با ایمانی بوده. And as a result, he received promises from God. و خب در نتیجه ایمان قویش وعده‌هایی را از سمت خداوند دریافت میکنه.
But the important thing is that these promises extend to us as well. و نکته بسیار مهم هست که این وعده ها نیز به سمت ما رسیده است و ما اونها رو خواهیم داشت. And there's a comment on it in the New Testament. و این نمونه هایی رو در عهد جدید میبینیم. So if you could find Hebrews chapter 11. Ibranian باب 11. بله در باب 11. For everybody else as well. بچه عبرانیان باب 11 صفحه 1581. Thank you, yeah. And if you could read verses 17 to 19, please. خب 17 تا 19 رو با هم میخونیم. صفحه 1582. به ایمان بود که ابراهیم هنگامی که آزموده شد اسحاق را به عنوان قربانی تقدیم کرد و او که وعده ها را پذیرفته بود حاضر شد پسر یگانه خود را قربانی کند، همان را که درباره‌اش گفته شده بود نسل تو از اسحاق خوانده شود. ابراهیم همچنین اندیشید که خدا قادر است حتی مردگان را زنده کند و میتوان گفت که به نوعی اسحاق را از مرگ باز یافت. Thank you. Yeah. So Abraham received Isaac back from the dead, but one of the promises hasn't been fulfilled yet. در واقع ابراهیم اسحاق را از مرگ نجات داد، اما هنوز یکی از وعده ها کامل نشده بود. And that's the promise of the land of Canaan. و اون وعده سرزمین کینان بود. When Abraham died, he didn't own any of the land of Canaan. اما زمانی که ابراهیم از دنیا میره هیچ بخشی از کینان، سرزمین کینان به اون تعلق نداشت و به اون داده نشده بود. He actually owned one tiny little bit, and that was the grave where he had buried Sarah. و اون تنها قسمتی بود که همسرش سارا را در اون در واقع مقبره خاک کرده بود. And that's where he was buried himself as well when he died. این دقیقاً همون جایی هست که خودش رو هم موقعی که از دنیا میره خاک میکنه. So if God is going to fulfill this promise, Abraham will have to be raised from the dead and have to live on the earth so he can have the land of Canaan. پس اگر این وعده بخواد عملی بشه، پس ابراهیم هم باید دوباره زنده بشه تا به اون سرزمین کینان اهدا شود. Now, the promises extend to us still in Hebrews chapter 11. If you could read verse 10, please. So verses, sorry, wrong verse, verses 39 and 40. Yeah. خب بچه ها عبرانیان 39 بچه ها صفحه دوستان 1583. اینان همه به سبب ایمانشان به نکویی یاد شدند، با این حال هیچ یک آنچه را که به بدیشان وعده داده شده بود نیافتند. زیرا خدا از پیش چیزی بهتر برای ما در نظر داشت تا ایشان بدون ما به کمال نرسند. The point there is he's saying that the promises, the blessing that Abraham received, that's a blessing for us as well. و این نشون دهنده این هست وعده‌ای که به ابراهیم رسیده به ما هم خواهد رسید. And at some time in the future, if we show faith, we also can receive the promises that Abraham received. و در آینده اگر ما هم بتونیم همون اعتقاد رو نشون بدیم، همون وعده‌ای که به ابراهیم رسیده به ما هم خواهد رسید. And there we are.